بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند رو شاکر و سپاسگزارم که یک بار دیگر این توفیق رو به بنده عنایت فرمود تا در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشم. بحث اتباع و پیروی از قرآن، از سنت، از مؤمنان، از سلف صالح این امت رو ما در جلسات گذشته هم مطرح کردیم، همچنان ادامه میدیم و گفتیم که از شیطان و هواهای نفسانی و خواهشات و از این امور پیروی نکنیم. حدیثی است از نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که پیامبر فرمود که دعونی ما ترکتکم. پیامبر فرمود در اون چیزی که من صحبتی نکردم، حرفی نزدم، مطلبی ارائه ندادم، رهایش کنید. وسواس نداشته باشید هی این چطوری میشه، هی اون چطوری میشه، هی این فرض هست، هی اون واجب است. نه، اون مسائلی رو که من رها کردم، در موردشون صحبتی نکردم، شما هم صحبت نکنید. چرا؟ برای اینکه چه بسا سوالات زیاد شما باعث پاسخهایی بشود که دین برای شما سخت و دشوار بشه و بعد شما نتونید به اونها عمل بکنید. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار دوست داشتند که در مسائل شرعی تا جایی که چارچوبهای دینی و وحی الهی اجازه بده مردم ساده باشند و آسونگیر بود بر صحابه خودش و به صحابه هم توصیه میکرد که یسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا، آسان بگیرید و سخت نگیرید، مردم رو مژده بدید و باعث خوشحالی مردم بشید و کاری نکنید که مردم متنفر بشن. بعدش پیامبر در ادامه حدیث فرمودند که امتهای گذشته هلاک شدند به خاطر اینکه بسیار از پیامبرانشون سوال میکردند و بعد هم اختلاف میکردند بر پیامبرانشون. سوال میکردند بعد بهش عمل نمیکردند. شما یهود رو ببینید، هنگامی که اون انسان کشته شد در میانشون و خداوند بهشون دستور داد که یک گوساله ذبح بکنید و به این میت بزنید، این میت به صدا در می آید، معجزه الهی بود و می گوید که قاتل من کیست. یهودیان به جای اینکه دستور پیامبرشون رو اجرا بکنن و بگن خب حالا گفتی یک گوساله میکشیم، گفتن نه، شما بگید که این گوساله چه رنگی داشته باشه، کار کرده باشه، کار کرده نباشه، سنش چقدر باشه، سالش چقدر باشه. بهانه‌های مختلف کردند تا اینکه خداوند جواب داد که خب چنین گوساله‌ای باشد، چنین رنگی باشد، چنین فلانی باشد، که بعد برایشون دیگه پیدا کردن یک گوساله با این مشخصات دشوار شد. اینگونه انسان وقتی که زیاد چون و چرا بکنه، وقتی زیاد قیل و قال بکنه، مسئله حتی در مسائل دنیوی، حتی در مسائل روزمره زندگی، بعضی عادت دارند خیلی چون و چرا میکنند، خیلی قیل و قال میکنند و خودشون رو دچار مشکل میکنند. این درست نیست. بعدش پیامبر فرمود که وقتی من شما را از چیزی منع کردم دیگه انجام ندید. تمام. گفتم ربا نخورید، نگیرید. گفتم که دزدی نکنید. ببینید احکام دین عموما خیلی واضح و شفاف هستند. و بعدش فرمودند و اذا امرتکم بشیء فأتوا منه ما استطعتم. وقتی که دستوری دادم، دستور تا جای که شما استطاعت و توانایی دارید انجام بدید، بیشتر از اون نیست. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. خداوند هر کسی رو به اندازه توانش مکلف میکنه. به عنوان مثال، برای اینکه مسئله واضح و روشن بشه، خدا به ما دستور داده که نماز بخونید. خب این نماز باید ایستاده، همراه رکوع، سجده، تشهد با این حالت خونده بشه. اما اگر کسی نتوانست بایستد، بنشین نماز بخونه، اشکال نداره. نتوانست رکوع و سجده بکند، اشاره بکند، اشکالی ندارد. نشسته هم نتوانست، خوابیده،
همونجا که خوابیده هست نماز بخواند با اشاره. این هست که دستورات الهی تا اون اندازه‌ای هستند که ما استطاعت و توانایی داریم و خارج از استطاعت ما نیست. خدا به ما دستوری نمیدهد که خارج از توانایی ما باشد و اگر چیزی رو ما نتوانستیم برای ما این راه رو گذاشته، این دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که دستورات رو تا جایی که میتونید اطاعت کنید. اما درباره منهیات فرمودند، امور ممنوعه فرمودند دیگه انجام ندید. یعنی اگر خدا به شما گفته ربا نخورید و نگیرید، شما دیگه نمیتونید بگید که نه من که نمیتونم ربا نگیرم، باید ربا بگیرم. یا خدا گفته دزدی نکنید، نگفته که من نمیتونم باید دزدی بکنم. نه، چنین چیزی نیست. البته یک حالت‌های استثنایی وجود داره که اون اگر فرد در حالت مرگ بود و چیزی نداشت که بخوره، گوشت خنزیر هم برایش حلاله، چیزی دیگه هم در واقع دسترسش بود که مال انسانها بود، میتونه ازش استفاده کنه. به هر حال دستورات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رو اون چه که نشون میده و در این حدیث این هست که از دستورات پیامبر باید در حد توان و استطاعت پیروی و اتباع بکنیم. ارباز ابن ساریه رضی الله تعالی عنه میگه که روزی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نماز رو برای ما امامت نمودند و بعد از اون چهرهشون رو به سوی ما برگردوندند و پند و نصیحتی رسا و بلیغ برای ما ایراد فرمودند تا جایی که از چشمها اشک جاری شد و دلها هراسان گردید. پیامبر سخنرانی غرا، زیبا، نصیحت‌های خوبی کردند تا جایی که دلهایمون از عذاب الهی هراسان شد و اشک از چشمانمون جاری شد. یک نفر در این میان بلند شد و گفت که ای رسول خدا، گویا این سخنرانی شما سخنرانی کسی است که دارد خداحافظی میکند، پس برای ما وصیت بکنید. صحابه از این سخنرانی پیامبر اینگونه فهمودند که چه بسا پیامبر دیگه داره خداحافظی میکنه. گفتند ما رو نصیحت بکنید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اوصیکم بالسمع والطاعه و ان امر علیکم عبد حبشی. فرمودند شما رو به تقوای الهی وصیت میکنم. تقوای الهی یعنی چی؟ یعنی اون چه که خدا و رسول دستور دادند انجام بدیم و اون چه که ازش منع کردند انجام ندیم. این تقوای الهی است. تقوا که بعضی ها میخوان خیلی عجیب و غریب جلوه بدهند شاخ و دم ندارد، خیلی واضحه، خیلی روشنه، خیلی شفاف است. و بعدش فرمودند سمع و طاعت بکنید اگرچه یک برده حبشی امیر شما قرار داده شد. یعنی مبادا اگر فردی امیر شما بود طبق قرآن و سنت رفتار میکرد، شما به خاطر اینکه مثلا برده هست، به خاطر اینکه سیاه چرده هست، به خاطر اینکه شما رو از قیافهش خوشتون نمیاد، از شکلت خوشتون نمیاد، به هر حال ازش خوشتون نمیاد، ازش اطاعت و پیروی نکنید. نه، باید ازش اطاعت و پیروی بکنید. اولی الامر شماست و به خصوص تا زمانی که در چارچوب قرآن و سنت حرکت میکنه. اما خب اگر در چارچوب قرآن و سنت حرکت نکرد دیگه لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، طاعتی برای مخلوق در معصیت خالق وجود ندارد. بعدش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من یعش منکم بعدی فسیری اختلافا کثیرا. کسانی که بعد از من زندگی میکنند و بعدها میآیند اختلافات بسیاری رو خواهند دید. در اون زمانی که این اختلافات هستند وظیفه چیست؟ تکلیف چیست؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند فعلیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین عدوا علیها بالنواجذ. سنت من پیامبر، راه و روش من پیامبر رو محکم بگیرید و راه و روش خلفای راشدین مهدیین رو عدوا علیها بالنواجذ، با چنگ و دندان سنت من و سنت خلفای راشدین و مهدیین هدایت یافته رو محکم بگیرید. چقدر خداوند و نبی اکرم صلی الله علیه و سلم این دین رو آسان به ما معرفی کردند. خلفای راشدین مهدیین طبق حدیث دیگری که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم
فرمودند تکون الخلافت خلافت من بعدی 30 سنه، خلافت بعد از من 30 سال می شود. علما این دوتا حدیث رو وقتی کنار هم قرار دادند، اونجا پیامبر فرمود خلافت 30 سال می شود و در اینجا فرمودند متمسک به سنت من و راه و روش من و خلفای راشدین هدایت یافته بشوید. میگویند این 30 سال دوران خلافت ابوبکر و عمر و عثمان و علی و حسن که 6 ماه خلافت کردند شامل اینها می شود. پس سنت و راه و روش اینها هم در واقع همون سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست که پیامبر خدا در این حدیث فرمودند شما بهش متمسک بشید، از اینها اتباع و پیروی بکنید. و بعدش نبی گرامی اسلام فرمودند و ایاکم و محدثات الامور، مبادا در مسائل اعتقادی، مبادا در مسائل عبادی از محدثات، چیزهای نو آورده پیروی بکنید. در دین نوآوری ممنوع هست، در دنیا نوآوری مطلوب هست. بعضیا میخوان خلط مبحث بکنند، میگویند شما که میگویید فلان چیز بدعت هست، فلان چیز بدعت هست، پس بگید ماشین سوار شدن، هواپیما سوار شدن، ساعت پوشیدن، اینها هم بدعت هستند. آخر تعریف بدعت این نیست، تعریف نوآوری در دین این نیست. نوآوری و بدعت در دین میشود. در دنیا که ما چیزی به نام بدعت نداریم. یعنی شما در نماز، در روزه، در روش عبادت، در اعتقاداتی که وحی هستند از جانب الهی، ما چیزی کم و اضاف بکنیم اون بدعت می شود. بعدش پیامبر فرمودند و این ممنوع هست. بعدش نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند فإن کل محدثة بدعه و کل بدعة ضلاله، و در روایت اومده که کل ضلالة فی النار. هر امر تازه درست شده ای که در دین باشد بدعت هست و هر بدعت ضلالت و گمراهی است. پس باید مواظب باشیم که شیاطین، خناسان، وسوسه کنندگان که میخواهند خلط مبحث بکنند، تلبیس بکنند و در امور ما رو فریب بدن، مواظب باشیم که ما رو فریب ندن. بدعت و نوآوری در دین ممنوعه، در دنیا ممنوع نیست. در دنیا مطلوبه. ساعت و هواپیما و ماشین و نمیدونم قطار و این امکانات و تکنولوژی که جدیدی که ما ازش استفاده میکنیم، واجب هست که مسلمانان اینها رو یاد بگیرن، واجب هست که در این راستا حرکت بکنن. اما مسئله یکی میگه خب نماز صبح 2 رکعت، من 4 رکعت میخونم، فرض میخونم، نیست، ممنوعه. یکی میگه من فلان شیوه رو برای تزکیه و اصلاح پیشنهاد میکنم، ممنوع هست. اگر این شیوه تزکیه و اصلاح شیوه خوبی میبود، محمد بیارانش میآموخت. مگر میشود امری به نفع دین ما باشد، در جهت رضایت و خوشنودی الله متعال باشد، در جهت اصلاح ما باشد و اون محمد صلی الله علیه وسلم برای ما نگوید، نقل نکند و ما امروز متوجه بشیم و بگیم این هست که امر بدعت. به این خاطر پیامبر فرمودند بدعت دلالت هست. چرا؟ برای اینکه حرکت کردن در جلوی خدا و رسول هست، در حالی که خدا به ما دستور داده که لا تقدموا بین یدی الله و رسوله، جلوی خدا و رسول حرکت نکنید. صدایتون رو بالاتر از صدای پیامبر نبرید. یعنی چی؟ یعنی در سنت ها، در عبادات، در اعتقادات از پیغمبر پیشی نگیرید. کاسه های داغ‌تر از آش نشین. اون 3 نفری که خدمت پیامبر اومدن و خدمت یکی از همسران پیامبر اومدن و از عبادات پیامبر پرسیدند و اونها توضیح دادن و اونها گفتند یکی گفت من ازدواج نمی‌کنم، یکی گفت من همیشه روزه میگیرم، یکی گفت من شبها تا صبح به عبادت میستم. پیامبر منشون کرد، گفت منی که پیامبر شما هستم هم ازدواج میکنم، هم بعضی روزها روزه میگیرم، بعضیا نمیگیرم، شبها رو قسمتی رو میخوابم، قسمتی رو نمیخوابم. شما به راه و روش من و به سنت من بیایید، از سنت من روی گردانی نکنید. و فرمود کسی که از سنت من روی گردانی بکند از من نیست. در نتیجه این هست که ما در مسائل شرعی و عبادی باید طبق قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حرکت بکنیم و چیزی بهش کم و اضافه نکنیم. مسائل عبادی که در شریعت ازش به عنوان تعبد یاد می شود،
عقل هم دخالتی زیادی ندارد. حالا اگر ما فلسفه برخی از عبادات رو با عقلمون فهمیدیم، امری نیکویی است، امری پسندیده است. اما اگر نفهمیدیم فلسفه اش رو اتباع میکنیم، پیروی میکنیم، برای اینکه خدا نیازهای روحی ما رو بهتر تشخیص میده. قل الروح من امر ربی، روح، روان انسان، روح انسان چیزی از جانب پروردگار هست و تا امروز دانشمندان با تمام اختراعاتی که انجام دادن، با تمام کشفیاتی که انجام دادن، نمیدانند که ماهیت این روح چیست، که تا زمانی که در بدن وجود دارد انسان زنده می کند، حرکت می کند و زمانی که این روح از بدن خارج میشه انسان مثل یک جسم بیجان به زمین می افتد. هنوز تشخیص ندادن. خب وقتی خدا روح رو آفریده، عبادات نیاز و غذای روح هستند. خدا میدونه که کدوم غذا برای این روح انسان بهتر هست. خب اونو تجویز کرده برای ما، در قرآن کریم تجویز کرده، با سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما تجویز کرده. پس ما حق نداریم در این چیزها کم و زیاد بکنیم. یکی بیاد بگه خب حالا چرا خدا به ما گفته 5 وقت نماز بخونید، ما 4 وقت میخونیم یا 6 وقت میخونیم یا 3 وقت میخونیم؟ حق نداریم چنین اجتهادی بکنیم، برای اینکه عقل ما در این زمینه‌ها کارآمد نیست. وقتی ماهیت روح رو نمیدونه، وقتی ماهیت اصولی انسان رو نمیدونه، خب نمیتونه در این مسائل تصمیم بگیره. یا وقتی که وضو میگیریم، شریعت به ما دستور داده که دست و صورت رو بشوییم، سرمون رو مسح بکنیم، پاهامون رو بشوریم. یکی بیاد بپرسه خب چرا به ما چنین دستوری داده شده؟ وقتی وضوی ما میشکند چه ارتباطی دارد که ما بیاییم این کارها رو انجام بدیم؟ ما میگیم نه، این تعبد هست، دستور خداست و ما باید پیروی بکنیم. به این خاطر علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه میگه اگر دین با عقل و رأی انسان می بود، ما باید هنگام مسح کردن زیر موزه هایمون مسح میکردیم، در حالی که هنگامی که فردی موزه میپوشه بالای موزه ها رو مسح میکنه. پس دعا بکنید که الله متعال به ما توفیق اتباع و پیروی از سنت های پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بدهد. تا جلسه دیگر و وقتی دیگر، خدایا رو نگهدارتون.